صاحب درة الناصحین میگوید وقتی میگوید به نزد قبر آوردن و در داخل قبر که وقتی گذاشتن، ابوذر از جاش خیست و گفت ای زمین، گفت ای قبر، میدانی که الحال مهمان تو کیست؟ امروز گفت مهمان تو دختر پیغمبر خدا فاطمه زهراست. امروز مهمان تو گفت زن حضرت علی رضی الله عنه است. امروز مهمان تو گفت مادر امام حسن و مادر امام حسین است. این زمان میگوید یک ندای آمد انا موضع حسبی و النسب، انما انا موضع عمل صالح. ابوذر گفت گوش کن، از زمین صدا آمد میگوید این قبر جای موضع حسب و نسب نیست. اینجا دختری کی هستی؟ اینجا بچه‌ای کی هستی؟ اینجا ایشانزاده و شیخزاده هستی؟ اینجا گفت اینها هیچ اهمیت ندارند. این خانه گفت الموت یأتی بغتة والقبر صندوق العمل. این گفت صندوق عمل است، اینجا عمل گفت اعتبار است. اونجا عمل اعتبار بوده است. صاحب درة الناصحین میگوید وقتی میگوید به نزد قبر آوردن و در داخل قبر که وقتی گذاشتن، ابوذر از جاش خیست و گفت ای زمین، گفت ای قبر، میدانی که الحال مهمان تو کیست؟ امروز گفت مهمان